اخیراً یه روزنامه سرشناس فرانسوی با انتشار مطلب جنجالی درباره شاهزاده رضا پهلوی دوباره آتش یه مناقشه قدیمی رو شعله‌ور کرده. مقاله‌ای پر از طعنه و حملات تند که در مدت کوتاهی موجی از خشم، واکنش و جدل رو بین سلطنت طلبان به راه انداخته و سوالهای تازه‌ای روی میز گذاشته. اما پیش از پرداختن به این مقاله تازه، بد نیست کمی به عقب برگردیم و نگاهی بندازیم به دیدگاه‌ها و مواضع خود محمدرضا شاه پهلوی نسبت به همین روزنامه. سخنانی که با گذشت سالها هنوز هم قابل تأمل و معنادارند. پیش از ناآرامی‌ها و حوادث سال 57، زمانی که رسانه‌های خارجی حضور پررنگی در ایران داشتند و گزارش‌های متعددی از داخل کشور منتشر می‌کردند، یک روزنامه فرانسوی از همان ابتدا رویکردی خصمانه نسبت به شاه و خاندان پهلوی در پیش گرفت. روزنامه لوموند بارها مطالبی منتشر می‌کرد که نه تنها همسو با سیاست‌های حکومت پهلوی نبود، بلکه مملو از ادعاهای جنجالی و تحلیل‌های جهت‌دار علیه پادشاه و اطرافیانش به نظر می‌رسید. این رویکرد باعث شد محمدرضا شاه بارها به این نشریه اعتراض کنه و حتی کار به شکایت رسمی کشیده بشه. بر کسی پوشیده نیست که دغدغه اصلی شاه ساختن ایرانی قدرتمند، مدرن و اثرگذار در سطح منطقه و جهان بود. کشوری پیشرفته، صنعتی و مستقل. تمرکز ایشون بر توسعه زیرساخت‌ها، آموزش، صنعت، ارتش و جایگاه بین‌المللی ایران واقعیتی است که کمتر کسی میتونه اونو انکار کنه. با این حال لوموند روایت‌هایی ارائه میداد که گاه عجیب و دور از واقعیت به نظر می‌رسید. از زندانیان سیاسی می‌نوشت، از محدودیت آزادی‌ها سخن می‌گفت و ایران را کشوری وابسته و تحت سلطه غرب معرفی می‌کرد. این روزنامه مدام از سرکوب مخالفان می‌گفت و تلاش داشت تصویری تاریک و منفی از ایران و شخص شاه بسازه. تصویری که هدفش تخریب چهره پادشاه و بی‌اعتبار نشان دادن برنامه‌ها و اقدامات او بود. واقعیت اینه که ایران دوران سلطنت محمدرضا شاه با شتاب قابل توجهی مسیر توسعه را طی می‌کرد. از آموزش و پرورش گرفته تا صنعت، ارتش و نفوذ منطقه‌ای. اما لوموند با تمرکز مداوم بر مسئله آزادی‌ها و زندانیان سیاسی طوری روایت می‌کرد که انگار ایران هیچ دستاورد مثبتی نداشته. خیلی‌ها معتقدند که این خط خبری بخشی از سیاست کلی غرب برای تضعیف و در نهایت کنار زدن حکومت پهلوی بود. محمدرضا شاه سالها برای قدرتمند شدن ایران برنامه‌ریزی کرده و آینده‌ای روشن برای کشور در ذهن داشت. اما به نظر می رسید رسانه‌ای مانند لوموند ترجیح میداد ایران در چارچوب یک کشور جهان سومی باقی بمونه. شاه در کتاب پاسخ به تاریخ به روشنی تاکید می‌کنند که ایران در مسیر امنیت، صنعتی شدن و رسیدن به تمدن بزرگ قرار گرفته بود. با این حال رسانه‌هایی مانند لوموند مدام القا می‌کردند که ایران دوران پهلوی فاقد آزادی است و هرگز به پیشرفت واقعی نخواهد رسید. این نگاه برای شخص شاه کاملاً غیرقابل پذیرش بود. اما متاسفانه برای بخشی از دانشجویان و افرادی که خودشون رو روشنفکر یا مذهبی روشنفکر می‌دونستند، جذاب جلوه می‌کرد. کسانی که در محافل پنهانی از انقلابی سخن می‌گفتند که قرار بود آزادی و استقلال رو برای ایران به ارمغان بیاره. حالا بعد از گذشت دهه‌ها، روزنامه لوموند بار دیگر سکوت نکرده و به تازگی مقاله‌ای درباره شاهزاده رضا پهلوی منتشر کرده. بسیاری این نوشته رو نشونه‌ای از نگرانی غرب می‌دونن. درست همونطور که 47 سال پیش از پیشرفت ایران بیم داشتن. به نظر میرسه که اصلی ترین دغدغه اونها احتمال بازگشت رضا پهلوی به صحنه سیاسی ایران باشه. این مقاله با لحنی تند، گستاخانه و تحقیرآمیز منتشر شده و خصومت غرب نسبت به شاه فقید و حالا شاهزاده رضا پهلوی از بین سطرهای اون به وضوح دیده میشه. لوموند نوشته
پدر رضا پهلوی دیکتاتوری منفور بوده و خود او نزدیک به نیم قرنه که نتونسته به ایران برگرده و برخلاف تبلیغات هیچ سند و مدرکی وجود نداره که نشون بده سلطنت طلبان در داخل کشور پایگاه اجتماعی قابل توجهی دارن. این روزنامه حتی فراتر رفته و رضا پهلوی رو محصول سیاست‌های اطلاعاتی آمریکا و اسرائیل معرفی کرده. فردی که به ادعای اونا بدون پشتوانه مردمی و تنها با تکیه بر شبکه‌های اجتماعی حضور خودش رو حفظ کرده. لوموند می‌نویسه او نه نماد دموکراسی است و نه راه حل آینده، بلکه ابزاری برای بازگشت نفوذ بیگانگان بر ایران محسوب می‌شود. در ادامه به وضعیت فعلی رضا پهلوی اشاره میشه. مردی 65 ساله در تبعید که برای بخشی از مردم ایران تحت فشار مشکلات اقتصادی و اجتماعی به نمادی از امید تبدیل شده. اما لوموند با لحنی کنایه‌آمیز میپرسه آیا مردم ایران استبداد و عملکرد دوران پهلوی را فراموش کرده‌اند؟ و بعد این رسانه به جنبش زن زندگی آزادی اشاره می‌کند. حرکتی که بعد از مرگ مهسا امینی شکل گرفت و به گفته آن طولانی‌ترین خیزش مردمی تاریخ ایران بوده است. لوموند ادعا می‌کنه بعد از این رویدادها بخشی از ایرانیان دوباره به خاندان پهلوی گرایش پیدا کردن و با حسرت به عکس‌های سیاه و سفید زنان پیش از انقلاب نگاه می‌کنند. زنانی بدون حجاب و با پوشش مدرن در خیابان‌ها. از نگاه این روزنامه در فضایی که هر نوع مخالفتی سرکوب میشه امکان پیشرفت واقعی وجود نداره. در بخش پایانی رضا پهلوی به عنوان چهره‌ای معرفی میشه که نسل جوان به او توجه نشون داده و در ذهن بخشی از جامعه به نمادی تقریباً افسانه‌ای تبدیل شده. فردی که در آمریکا زندگی میکنه و به ادعای لوموند دوباره وسوسه تاج و تخت در ذهنش زنده شده. این روزنامه مینویسه که او خواهان بازگشت پادشاهی است و در مصاحبه‌هایش خود را فردی قاطع و آینده‌نگر معرفی می‌کند. از نگاه لوموند، رضا پهلوی احساس می‌کند سرنوشتش به زودی دوباره با تاج و تخت گره خواهد خورد. تاج و تختی که به باور او از خانواده‌اش گرفته شده است. اگر نگاهی به سطرهای این مقاله بندازیم، تقریباً در هر جمله میتونیم نشونه‌ای از خصومت و دشمنی نسبت به پهلوی‌ها، به ویژه رضا پهلوی رو مشاهده کنیم. ایران دوران پهلوی در آستانه تبدیل شدن به یک قدرت مهم منطقه‌ای بود. کشوری با جایگاه سیاسی و نظامی بالا که توان تغییر معادلات منطقه رو داشت. همین موضوع میتونست نفوذ غرب در خاورمیانه رو به شدت کاهش بده. به همین دلیل خیلیا باور دارن همونطور که غرب در گذشته از پیشرفت ایران رضایت نداشت، امروز هم نسبت به برگشت احتمالی رضا پهلوی واکنش منفی نشون میده. حالا که دوباره بحث بازگشت رضا پهلوی به ایران پررنگ‌تر شده، موج تخریب علیه پهلوی‌ها هم شدت گرفته. سناریویی آشنا که یادآور سالهای پیش است. نظر شما چیه؟ فکر میکنید ایران یه بار دیگه میتونه مسیر پیشرفت رو طی کنه؟ یا تاریخ دوباره تکرار میشه؟ دیدگاهاتون رو در کامنت ها بنویسید و با نظراتتون این بحث رو جذاب‌تر کنید. فراموش نکنید کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید.